سلام، روزتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم که چطوری پروژه جنگویمون رو سریع ران کنیم بدون اینکه هر دفعه بخوایم توی CMD محیط مجازیمون رو فعال کنیم و پروژهمون رو ران کنیم تا تو سرعتمون افزایش بدیم. برای این کار میایم یک فایل نوتپد ایجاد میکنیم. میخوایم یک فایل بچ بسازیم تا خودش به صورت خودکار هر دفعه دستورات رو به CMD بده و پروژهمون رو ران کنه. این متن رو تایپ میکنیم. یه تایتل میدیم به صفحه CMD که قرار باز بشه. میگیم که استارت کن CMD رو و داخل این دستوراتمون رو می‌نویسیم. اینجا اول باید درایوی که داخلش هست رو میدم. بعد دستور بعدی میگم بیا داخل این پوشه اینجا. این رو کپی میکنم و می‌نویسم اینجا. فقط من یه چیزی فراموش کردم، اونم که CD رو بذارم. و دستور بعدی باید بگم فایل اکتیویت رو فعال کنه، یعنی اجراش بکنه. الان محیط مجازیمون فعال شده. حالا باید بریم به پوشه پروژه. اینجا آدرس پوشه پروژه رو میزنیم و بعدم میگیم که پروژه رو ران کن. خب اینجا الان ما یه اسکریپت ساده نوشتیم و کارمون تموم شد. فقط کافیه که این فایل رو ذخیره‌اش کنیم. هر اسم دوست داشته باشیم میتونیم بذاریم. من هم اسم پروژه رو میذارم. فقط باید اینجا با پسوند بد ذخیره بکنیم تا فایل بچه ما ایجاد بشه. الان برگردیم میبینید فایل بچه ما ایجاد شد. الان ما اگه اجراش کنیم میبینید که پروژه به درستی ران شد. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. ممنون که وقت گذاشتید. خدا نگهدار.